به یه قسمت دیگه از قرارمون یادت نره خیلی خوش اومدین. میخوایم به آنجلینا جولی بگم یه صحبتی باهاتون داشته باشه، یه دیت بچینم براتون. ما توی این سری برنامه دو تا گروه متفاوت از آدما رو دعوت می‌کنیم و تلاش می‌کنیم تا اونا رو با اخلاقای متفاوتشون با هم آشنا کنیم. توی این قسمت ما از یه خانم می‌خوایم که چند تا سوال بپرسه از هر کدوم از این گلپسرا که مهمون این برنامه ما حنانه است و هر چقدر جواباشون از معیارهای حنانه دور بود به انتخاب خود حنانه یه نفر رو میتونه حذف کنه و در نهایت به شخص ایدئال خودش برسه. بدون معطلی بریم ببینیم نتیجه این رقابت چی میشه. خب حنانه جان خودتو معرفی میکنی؟ من حنانه، رشته تحصیلیم توی دبیرستان ریاضی بوده تا دیپلم خوندم و اینکه الان شغلم مدلینگه و تتو آرتیستم. حس میکنم مثل این ازدواجای دهه 40 و 50، چون از وقتی که اومدم اینجا نذاشتن من چهره هیچ کس رو ببینم. خب حالا بگو معیارت برای کسی که میخوای انتخابش کنی چیه؟ قد بلند قطعاً. قد خودم خیلی بلند نیست ولی زیر 185 اصلا نمیپذیرم. آدم احساساتی باشه و حالا احساساتش رو بروز بده. حتما باشگاه بره، حتما باشگاه بره، خیلی به خودش برسه و اینکه فکر نکنه که حالا مثلا 1 سال 2 سال از رابطه گذشته و دیگه حالا با ظاهر عادی مثلا بیام جلوی پارتنرم و اینا. نه، من اصلا اینو قبول ندارم. همیشه باید تو بهترین حالت خودت باشی، همون جوری که من همیشه تو بهترین حالت خودمم. شما از لحاظ کاری خودت رو توی مرحله می‌بینی که مثلا تا 2 سال بعد بتونی وارد یه رابطه جدی بشی؟ سلام دوستان، امیرحسینم، سنم 24، دیگه دارم میام تو 25. شغلم هم تولید محتواه. آره من قصدم مهاجرت 100% هم میرم، اصلا شک نکن به این قضیه. درسته. بعد به کجا؟ مهاجرت به کجا؟ به هر جای سرسبزی که بالاخره بشه. سرسبز که خب شمال هم آدم میتونه بره. نه خارج از ایران. بنازم برنامه ریزی. سلام، من رایان هستم، 22 سالمه، دانشجوی اتاق عمل هستم. 2 سال دیگه آره من تمام هزینه ها رو مدیریت میکنم. هر هزینه هم داشتی اصلا تا 2-3 ماه دیگه هم میتونم هماهنگ کنم. الان چی؟ الان ببین یکم دستم تنگه. سلام، امیر برومندم، 25 سالمه، بیزنسم آزاده. تا اینجاش که خدا بوده، بعد از اینم خدا هست و اتفاق خاصی قرار نیست بیفته. و شما چطور؟ من شما خودتو تا 2 سال دیگه چجوری میبینی؟ از لحاظ مالی؟ لحاظ مدیریت رابطه. مدیریت رابطه خب فرق میکنه، مالی یا چی؟ مدیریت رابطه یه جوری که به مامانم بگم دیگه. شما خودت اگه دلت بخواد به مامانت میگی من نباید کاری بکنم. چرا؟ الان خودتو اینجوری میبینی که وارد رابطه بشی؟ 100 شک نکن. درست. سلام، محسنم، 31 سالمه و توی بازار آیتی مشغول به کار هستم. ببین من کلا اینجوری هم که برای هر کاری که قرار شروع کنم پلن دارم، پس طبیعتا اگه همچین اتفاقی قرار باشه بیفته این کارو میکنم من. درسته. پس 2 سال دیگه الان خودتو جوری نمیبینی که وارد رابطه بشی؟ تا 2 سال دیگه. حالا اگر میگم موقعیتش پیش بیاد ممکنه الان هم اتفاق بیفته، ولی تا 2 سال دیگه به نظرم بهتره اینکه آدم یه فرصتی داشته باشه که به هر حال خودشو جمع جور کنه، بهتره دیگه. درست. اگه بخوام راجع به چیزی که تا الان دارم میبینم صحبت کنم و فقط الان کفشاشونو دارم میبینم، سلیقه خودم نفر 4. نفر اول حس میکنم خیلی از این آدماییه که رسمی میپوشه. نفر دوم نمیدونم، حس میکنم استایلش قرار نیست مورد پسندم باشه. بازم نباید زود قضاوت کنم. راجع به نفر سوم حس میکنم از ایناییه که مثلا استایل خیلی لش و گنگ و اینا میپوشه که خیلی سلیقه‌ام نیست راستش، ولی بازم میگم نباید زود قضاوت کنم. شاید استایل همشون مورد پسند من نبود، ولی خب همین که فکر شده بود استایلشون و همخونی داشت با هم، این خودش به نظرم یه پوینت مثبت. شما تو پارتنرت دنبال چی میگردی؟ بیشتر صداقت باشه و خب حالا هر داستانی که پیش اومد، چون من مثل بقیه پسرا نیستم. بله درسته. هر داستانی که پیش اومد با هم حلش کنیم. گول نخوری یا حنانه، اینا همشون اولش میگن ما مثل بقیه نیستیم. این چه اینجوریه صحبت دیگه، چون به نظر من یه رابطه طولانی حرف خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. همه چی با حرف حل میشه. What؟ هرگز. اولین چیزی که همه توی برخورد اول دقت میکنم به نظرم ظاهره دیگه. منم
اینجوری هم که حداقل دیگه مثلا پایین‌تر نباشه ازم و دیگه هم تو این داستان سختگیرم. بعد دیگه حالا اونو داشته باشه تو اخلاقم خیلی سختگیرم، کلا سختگیرم دیگه. یعنی خوشم میاد یهو ظاهر پسند میاد بینشون. همه چی بشه باش حرف زد. میخوایم به آنجلینا جولی بگم یه صحبتی باهاتون داشته باشه، یه دیت بچینم براتون. آره من اونو حقیقتش رد کردم آها درستش. درسته. آره گفتار، کندار، پندار. لغت جدیده از زبان پشتو اومده. این قضیه از کردار گرفته و از نیک بودن. من اینا رو ترکیب کردم. حالا شما دوست دارید اینجوری بشنوید؟ گفتار، پندار، کردار نیک. خب آقا محسن شما بگو. برای من اولویت اینه که آدم امنی باشه. یعنی چی؟ مثلا منو دعوت نکنن واسه دیت اول بیا بریم آتیشگاه. دو نفر وقتی توی رابطه میرن باید انقدر همدیگه رو بفهمن که از روی خلقیات، رفتار یا مثلا کندار حتی عکس همدیگه رو بشناسن. این هم شاملش میشه. این برای من خیلی شناخت براتون مهمه. یعنی آره دیگه اون شناخت و فهم از هم دیگه. من نمیدونم بچه‌ها چرا انقدر جوابشون کلی بود. اونقدری که میخواستم از سوالات جواب جزئی نگرفتم که بتونم مثلا یه نفر رو حذف کنم. بازم نیاز به اطلاعات خیلی بیشتری دارم. برای همین به نظرم الان فعلا وقتش نیست که کسی رو بخوام حذف کنم. از روی استایلم فعلا نمیتونم تشخیص بدم ببینم کی چه مدلی میپوشه و سلیقه‌م هست نیست. خب بچه‌ها ورزش کجای زندگیتونه؟ کی ورزشکاره؟ بدنسازی؟ دونده‌ای؟ من اولین ورزشم که اولویتم خب علاقم خیلی بهش دارم بسکتباله. که هر از گاهی حالا با دوستان میرم یه زمین استریت با هم دیگه. ببخشید شما قدتون چنده؟ 1.90. عزیزم چه ذوقی کرد. چه قد براش مهمه چیز خوبیه. بالاخره بقیه جلو میافتن دیگه میدونی. میرم با بچه‌ها استریت بازی میکنیم. لوازم بدنسازی هم همه رو گرفتم خونه دارم. قشنگ هر موقع که بخوام تمرین. عالیه. خب من ورزش بخش خیلی مهمی از زندگیمه و حالا 4 ساله که به صورت مداوم بدنسازی میکنم و آره دیگه رو فرم و سر پام. خدا شکر. شما قدتون چنده؟ مربوط نمیشه فکر کنم ولی 83. مورد قبول میپذیریم. ببین راجع به این سوال که گفتش که حالا به اساس ورزش کجای زندگیتون قرار داره اینا، من اول خب خیلی خوشم اومد به خاطر اینکه خب فکر کردم خب دنبال اینه که پارتنرش آدمی باشه که استایل شبیه 4 سال بدنسازا نیست ولی این حس میکنم جنبه ظاهری براش مهمه. با رایان فکر کنم 5 6 سانت 6 7 سانت اینقدر اختلاف کرد. من از بچگی که ورزش همیشه با هم بوده، با هم دیگه بزرگ شدیم. از بچگی بوکس جدو کار میکردم و مسابقات استانی و حتی کشوری هم مقام دارم تو این قضیه. ولی خب متاسفانه 2 سال پیش تو مسابقه واسه من اتفاقی پیش اومد، کمرم مورد جراحی قرار گرفت. بعد 2 سال دوباره 5 ماهه که ورزش بدنسازی رو به صورت خیلی سفت و سخت دارم جلو میبرم و خیلی راضیم از این قضیه. دارم قشنگ نتیجهشو خیلی قشنگ میبینم و از این قشنگتر هم قراره بشه دیگه. حالا ان شاءالله مستر المپیا سال بعدی کنار کریس بامست. من 2 تا قهرمانی مارپله دارم تو لیگ 2 کشوری. نه من تیاریکس کار میکنم. درست. ولی یعنی همه اینجا ورزش کارن. ببین ورزش من نمیدونم شما دنبال چی هستی دقیقاً. آره ببخشید شما دنبال چی هستی؟ ولی صادقانه میخوام بگم اینه که ورزش آدم برای سلامتیش میکنه. قبل از اینکه هر برای چیز دیگه بکنه اولویت سلامتیه که آدم همه دوستان اینجا دارن ورزش میکنن. با امیر برومند ببینم اینجوری که نگاه میکردم اینقدر. با محسن چی؟ با محسن اینقدر. وقت حذف رسیده و چیکار کنیم؟ کیو حذف کنیم؟ هم کسی رو که توی اول ویدیو از استایلش و حالا کفشش خوشم اومد و حذف کنم و نفر 4 به نظر. چرا؟ عجیبه، واقعا عجیبه. سلام. مرسی. خیلی نفر اول چقدر بچه خوبی به نظر میرسه باشه. بچه به این خوبی آخه چرا واقعا؟ ناراحت شدم. مگه میشه محسن الان حذف بشه؟ من یعنی اینجوری حساب کرده بودم تا آخر مثلا میاد. خیلی یکی از رقیبای جدی بود.
خب فکر نمی‌کردم انقدر زود حذف شم، ولی شد دیگه، کاریش نمیشه کرد. خب یکم پرده رفت بالاتر، میتونم یه دید کلی تری نسبت به استایلا داشته باشم. استایل نفر اول و خیلی هستم، استایل نفر دوم و سومم بد نیست، ولی کلا به نظر من استایل چیزی نیست که بخواد معیار رابطه باشه. استایل رو میشه تغییرش داد، یعنی بالاخره هر چند سال یه بار هر فردی استایلش کلا تغییر میکنه، یعنی خیلی چیز مهمی نمیتونه توی رابطه باشه. ولی حالا بریم ببینیم که باطن حرف هست چجوریه. بچه رابطتون با خانواده‌تون چجوریه؟ من رابطم با خانوادم خیلی اوکیه، به این شکل که خب هر چیزی که هست رو بهشون میگم، یعنی اگه اتفاقی قرار تو زندگیم بیفته، جایی برم، کاری انجام بدم، با کسی آشنا بشم، کاملا باشون در ارتباطم و هیچ چیزی مخفی نیست ازشون. درسته. بعد واکنش اونا چیه اگه شما با کسی در ارتباط باشی؟ ببینید چون اونا نسبت به من شناخت دارن، اونا هم یه جورایی من مطمئنن و خب یه جورایی من فقط بهشون میگم، میدونن که بهترین واکنش رو خودم نشون میدم نسبت به قضیه. من خیلی رابطه صمیمی و دوستانه‌ای با مادرم دارم و حالا با پدرم هم میشه گفت همینطور. خواهر نداری شما؟ نه. من چه یه خوب. دونم. آره حسین. خانم خانواده من کلوز مایندن. میشه توضیحی راجع به کلوز مایند به من بدین؟ مایندشون کلوزه دیگه. پسری که با باباش رفیق باشه مطمئناً با تمام کسایی که تو زندگیش ورود میکنن بهترین رفیق میتونه باشه. خب خواهر نداری شما؟ خواهر دارم، قربونش برم. عزیزم خیلی هم دوست داری خواهرتو. خواهرم میدونی خیلی کوچولوئه. آخه خب پس منم دوستش دارم. قربونه. اگه کوچولوه منم دوستش دارم. از همین الان نیومده میخواد شروع کنه، وای خواهرت اینو گفت، وای مادرت اینو گفت. بابا بذار برو، این داستانا گذشته دیگه. آخه یعنی چی؟ امیر حسین تتو داری؟ بله. نه. دوست داری که داشته باشی؟ دوست داشتن که اوکی هم، یعنی اتفاقا یه سری چیزا تو ذهنم هست، ولی خب الان در حال حاضر نسبت به شرایطی که توشیم، تو جامعه‌ای که توشیم، خیلی اوکی نیست. یعنی به نظر چون تتو توی جامعه مورد قبول نیست، تو هم قصد نداری که داشته باشیش؟ یه سری پیشرفت‌ها هستش که بالاخره تو جامعه نمیشه انجام داد با تتو. خیلی قبولش ندارم. البته ایشون فکر کنم دوست داشت شغل دولتی داشته باشه. بعد شما نظرت چیه اگه بفهمی که پارتنر تتو آرتیسته؟ خب بالاخره یه چیزایی آدم میبینه، یه جاهایی تتو میکنن که داستان داره و خب قطعا دوست ما از ندارم. اوناش نیستیم. خب اوکی، در اون حد اوکی نیست، از اون به بعد اوکیه. ببین من با اصل تتو مشکل ندارم، من با جاش مکانش مشکل دارم. من تتو ندارم و خیلی دوست داشتم که داشته باشم، ولی خب یه مقداری برای شغلم ممکنه که دردسر ایجاد کنه. شغلتون چیه شما؟ من مدلینگ هم کار میکنم و برای همین میگم یه مقداری ممکنه که داستان بشه. سلام علیکم. سلام علیکم. خسته نباشی. سلامت. میخواستم که بوم نقاشیتون بشم اگه اجازه بدید. بابا جمع کن تو رو خدا. خودم تتو دارم، اگه با هم دیگه اوکی بشیم فکر کنم بتونم بوم نقاشیش بشم، برام کلی تتو بزنم. قشنگ میشه، واقعا قشنگ میشه، دوستش دارم. بنده تتو دارم، مایل به اینم هستم که بدنمو 0 تا 100 در اختیارتون بزنم، روش تتو بزنید. آها تتو بزن. این امیر خیلی داره مایه میذاره، این بوم نقاشی میشم و این داستان چیه و جمع کن بویه. به این بازی مثل بازی شطرنج میمونه، ولی امیر بروبن متاسفانه تاس آورده بود. خب آقا امیر شما چه تتویی داری؟ کجای بدن من تتو داری؟ اولین تتومو به یاد پدر بزرگم زدم. رو ساعد دست چپمه. من مثلا اگر بخوام روی کمر یه نفر تتو بزنم، شما مشکلی باهاش داری؟ چند دقیقه پیش شما گفتی من از اوناش نیستم که. حدی که من گفتم مثلا در حد دست و اینجور داستاناست دیگه. اینکه بخواد یارو لخت بشه چه معنی؟ اون رایان داره با دست شما رو میده. ناکن. بله. فقط و فقط دست، حالا گردن، بالاخره جایی که بالاخره در دید عموم باشه. رایان تو حد و حدود واسه من مشخص نکردی. من مثلا این سری اگه قرار باشه رو قفسه سینه یا یه نفر مثلا تتو بزنم یا مثلا رو گردن و اینا بخوام تتو بزنم، اوکی باهاش مشکلی نداری؟ تا حالا به همچین داستانی فکر نکردم، ولی در کل دیگه شغلشون براشون عادیه و برای اونا عادیه، برای پارتنرشون هم عادیه. آیا؟ به بستگی واقعا به مشتریات داره، یعنی اونا باید مثلا آدمای قابل اعتمادی باشن، چون خود دختری که تتو آرتیسته
منطقیش اینه که خیلی براش عادیه. ببین امیدوارم کسایی که این ویدیو رو میبینن واقعا حالا فکر نکنن که این چیزا اصلا برای من مهم نیستش، ولی دیگه به نظر من اگه طرف کارش اینه، اگه خودش آدم درستی باشه، هیچ کس نمیتونه مجبورش کنه که حالا کاری کنه که خارج از چارچوب رابطه است. ای دختره یا بی حیا دیگه جلو چشم نه. یعنی چی بابا؟ یعنی چی بابا؟ این حرفا چی بابا؟ من میرم کار میکنم از حضرت عباسی پول در میارم. نه خب دیگه شغل دیگه، چیکار کنم دیگه مشکلی نداری. این یه دونه رم لاپوشونی زیر چشم حضرت عباسی اینجوری بهم نگو، حالا دارم لاپوشونی میکنم میره دیگه، حالا دیگه به روم نیار دیگه. من مگه اومدم پرسیدم که تو برای کی تتو زدی؟ کجاشو تتو زدی؟ خب شغلته، بنا به شغلت که من حرفی ندارم. من که حالا بیرون که داشتی جرش میدادی. ولی خب خودم هم که جای پسر میذارم کاملا باهاشون اوکی ام، یعنی نظرشون برام محترمه. به نظرم منم اگه جاشون بودم اجازه همچین کاریو نمیدادم. شما راجع به دوستات به ما بگو، دوست اجتماعی دختر داری یا نه؟ من دوست اجتماعی دختر ندارم. یعنی خب بالاخره این مسابقه است و من هر چیزی میگم تا خرم فول بگذره برنده بشم. یعنی دروغ گفتی؟ آره دروغ گفتم. ولی خب در حد اینکه حالا مثلا کاری باشه، چون تولید محتواست، حالا شغلم. خب سر همون حالا شاید چه میدونم فیلم بردار باشه، ادیتور باشه، حالا یا هر چی. اعتقادی به دوست اجتماعی پسر داری؟ نه اعتقاد ندارم، چون معتقدم دو نفر وقتی واسه هم دیگه باشن هیچ معنی نداره که بخواد چیز داستان دیگه ای پیش بیاد، مگه اینکه میگم در حد همون کار و این داستانه که اوکیه. من دوست اجتماعی دختر دارم به اندازه. در حال ممکنه نصف آدمایی که باشون مواجه میشی خانم باشن دیگه، این داستان دست من نیستش. اعتقاد من دارم به این داستان، ولی به نظرم خیلی اینکه مثلا حالا بگم پارتنر من میتونه داشته باشه یا نه، واقعا خب بستگی داره که ظاهر پارتنرم چجوری باشه. چون یه اعتقاد، حالا یه نظریه نامحبوبی که من دارم اینه که از یه حدی به نظر من مثلا دختر زیباتر باشه خیلی احتمالش کم میشه که حالا پسرایی که میگن رفیقشن چشمی بهش نداشته باشه. خب به نظرت الان من چه شکلیم؟ باید 160 تو مثلا 3-4 باشی. خب بعد حالا مثلا هیکلت هم نسبتا باید فیت باشه احتمالا. خب بعد امیدوارم مشکی باشه موهات. بلون چرا جدیدن پسر رو دوست ندارم؟ دیگه دورانش به نظرم گذاشته. نه تایپ پسراست دیگه، من کلا تایپم مشکیه. بعد حالا دیگه قیافه و میافت نمیدونم. به نظر من دخترایی که صداشون خوبه قیافشون خوب نیست. الان من صدام خوبه یا بده؟ 50-50. یعنی هیچ کدومو نداره؟ سرکار خانم من کارم یه جوریه که 90% با بانوان در ارتباطم. شما کارت چیه؟ بنده حوزه پوشک بانوان کلا کاملا مشخصه. فعالیت دارم. نمیگفتی هم متوجه سلامت باشین. نظر لطفتونه عزیز دلین این حرفا. بعدش رابطمون رابطه کاریه. خب گهگاهی به خاطر کار باید بیرون بریم بیایم این حرفا. با دختر بری بیرون به خاطر کار؟ بله خب خانم من راجع به خانوما دارم فعالیت میکنم، من ذکرم خانوماست. خب من حقیقت رو گفتم دیگه، به خاطر کاری که دارم دوست اجتماعی دخترم دارم. امیر جان به خدای کاش همین جوری که اینجا صحبت میکنی تو اونجا هم صحبت میکردی. خب نمیتونم به خاطر کارم ول کنم این قضیه رو. میگم در حد اعتدال چارچوبا رو با هم دیگه صحبت میکنیم. شما خودت با دوست اجتماعی دخترت میری بیرون به خاطر کاره، چون تو حوزه پوشاک فعالیت میکنی. میگم دیگه بعد پارتنرت در حد اعتدال. نه با هم دیگه در حد اعتدال صحبت میکنیم. با هم دیگه در حد اعتدالش رو با هم دیگه صحبت میکنیم، چارچوبش رو میذاریم. نه من نه شما پامون از چارچوب بیرون نمیذاریم. تموم شد و رفت. خودتو بذار جای من. اگه جای من باشی مشتریاتو ول میکنی، از جایی که پول داری در میاری ول میکنی. آخه ول نمیکنی، معلومه ول نمیکنی. الان من بهت بگم واسه فعلا تتو نزن نمیزنی. اعتقاد من اینه که کسی که واقعا دنبال یه رابطه جدی باشه و رابطه‌ای که سالمه نباید توش دوست اجتماعی دختر و پسر و اینا داشته باشه. من اصلا هیچ اعتقادی به این موضوع ندارم. چرا؟ چون تو وقتی پارتنر خوبی داشته باشی میتونی باهاش دوست باشی، نیازی به دوست اجتماعی پسر یا دختر نداری. به همین دلیل نفر سوم که به خاطر ارتباطاتش توی شغلش تازه میخواد در ارتباط باشه با خانوما و هر روز بیرون بره و اینا، من ایشونو حذف میکنم. کار درستی کردی. خیلی کنجکاوم. سلام حال شما خوبی؟ خسته نباشین. دیدی چی از دست دادی؟
خوشبختم. سلامت باشین. من همینطور دیگه این تتویی که راجع به بله، صحبت بله، می‌کردم و این بسیار داستانا. زیبا، سلامت بسیار زیبا، باشین. خیلی قشنگه. سلامت باشین. متشکرم. نظر ما رو حذف کردن دیگه روزگاره دیگه، خوبا میرن دیگه، ما هم بریم و شما رو به خدای منان میسپاریم. امیدوارم که موفق باشید. همچنین برای شما سلامت باشین. قربان شما باشید. مخلصم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. سلام علیکم. سلام. حذف شدم. سر اینکه حقیقت رو گفتم. خب پرده ها رفته بالاتر و خیلی دید بهتری نسبت به استایل هر فرد داریم. ببین اگر بخوام کلی بگم دوتاشون خوشتیپن. اینجوری نیست که بگم مثلا کفشش با شلوارش به هم نمیاد و اینا، واقعا هیچ کدومشون این مدلی نیستن. حنانه جان میخواید دوتاشون رو انتخاب کنی؟ دیگه که خب حالا من سلیقه‌مو لو نمیدم که سلیقه‌م کدوم استایله، ولی یه مسئله دیگه میشه لطفا دستاتون رو من ببینم؟ خجالت نه دستاتون رو ببینم. شما دستت چرا میلرزه؟ سرده. آها بعد اون چیزی که بستی دور دسته چیه؟ این دستمنده. آها بگم کشموه. بله. کشموه؟ خیر. آها خب نفر دوم دستت ببینم. از رو دست قضاوت نکن. دست جفتشون خوشگله آخه. خوشگله مال من کارگریه انضباط. بعد درشت باشه و تو ترک مثلا. این خانم هم قد براش مهم بود، همین که حالا ورزشش بدنسازی باشه، نه قدش 190 باشه، بعد حتی خود دست براش مهم بود. چقدر دستات گنده است. من نمیدونم واقعا اگه من میخواستم حالا خلبان جنگنده بشم فکر کنم یه مقدار آسان‌تر بود. خب ترجیح میدین که پارتنرتون مطیع حرفاتون باشه، دختر حرف گوش کنی باشه، یا اینکه نه یه جاهایی باهاتون مخالفت کنه و سرپیچی کنه؟ ببین اشتباه از روی کلمه هاست دیگه، بحث مطیع یا سرپیچی نیستش که. به هر حال جفتمون توی رابطه ایم، ولی خب میگم اولم گفتم حرف چیزیه که همه چی رو حل میکنه. مثلا اسم مطیع و سرپیچی و اینا به نظر من وقتی من یه چیز منطقی بهش میگم این کارو بکن یا این کارو نکن، این سه تا کارو نکن، چیز واضحیه. یعنی اگه غیر منطقی باشه باز میتونیم راجبش صحبت کنیم. بین سرکش و مطیع حاجی خیلی سمه این دوتا واقعا. ولی اگه مجبور باشم، یعنی مثلا من یه مرد روی کره زمین باشم کلا دو تا زن باشه سرکش و مطیع 100 مطیع. اگه حالا مثلا مجبور باشم بین این دو تا حالت یکی انتخاب کنم، صادقانه بخوام بگم من سرکش رو انتخاب میکنم، به خاطر اینکه طبق تجربه‌ام خب واقعا برام خسته کننده میشه اگه من هر چیزی رو بگم طرف گوش کنه اینا. من دوست دارم طرف یه جاهای مخالفت کنه. آره اصلا خوشم میاد مثلا طرف برای خودش آره خودم یه مقداری آره لاشی پسند که نمیشه گفت، ولی دست شما درد نکنه مرسی. ولی دوست دارم مثلا طرف یکم رو اعصابم بره، وگرنه تکراری میشه حقیقتش برام. درسته. خب حالا اینکه بخواد یکی بی دلیل همش همجوری لج کنه و اینا من زیاد حال نمیکنم، ولی به هر صورت کسی برای خودش یه چارچوبی داشته باشه رو من تحسین میکنم. خب با توجه به صحبتایی که ما الان داشتیم فکر میکنی که من و تو اگر وارد رابطه بشیم سر چی به مشکل میخوریم؟ ببین به نظر من گفتم آدمی که با حرف اوکی میکنم همه چی و فکر حالا با منطقم به داستان بخوریم، بالاخره سعی میکنم یه جاهای کوتاه بیام که حالا بالاخره پارتنرم هم خب یه سری حقا داره که بالاخره بعد انجام بده. یه چیزی شاید دوست داشته باشه انجام بده، من دوست نداشته باشم. نمیتونم بگم چون من دوست ندارم منطقی مثلا انجام نده که حالا اوکی میشم. بالاخره رابطه چیزیه که بعد یه جوری سمت همدیگه برن دو طرف. ببین دلیل این که گفتم ظاهربینی به خاطر اینه که از همون اول کلا دنبال این بودی که طرف بدنسازی میره یا نمیدونم حالا قدش چقدره. بدنسازی فقط من باب این نیست که بگم او مثلا بدنش خوبه و اینا. خب نه ببینید خیلی سواله مهمتر بود شما کسی که به خودش میرسه برای من انسان محترمیه. بدنسازی و ورزش کردن یه مرحله ای از رسیدن به خوده. ببین من یه رفیق دارم بدنساز، بدنش هم خیلی خفنه ولی بو میده. انقدر تو جوب جمعش کردی. وقتی روی کنگ فو تمرکز میکنی بو میدی.
من اولش پرسیدم کی بدن سازه، نگفتم کی خوش تیپه و از این سوالم میخواستم اینو درک کنم و بفهمم که کی در اصل به خودش میرسه، وگرنه از روی ظاهر و لباس نه اصلا قضاوت نکردم. اگه شما تایید اولیه بشی از طرف من دیگه داداش تو خودت داری تایید اولیه میشی. مشکل نمیخوریم، کارمون میشه. مثل اینکه نمیدونین اینجا کی قراره انتخاب کنه. انتخاب کننده منم نه شما. با دم شیر بازی نکن. والا طبق صحبتایی که با هم کردیم حالا شاید نمیدونم حس میکنم که یه مقداری ببخشید مثلا بچه پر روی حس میکنم و حالا حنان این داره با دم شیر بازی میکنه که مثلا من میگم بیشتر با همچین آدمی میسازم، ولی اگه قرار باشه بحث بکنیم احتمالا سر همین. و شما خوشت میاد از این بحث کردن قطعا، چون انتخابت یه فرد سرکش بود. البته اینم بگم اون سرکش بودن حالا با احمق بودن فرق. خب اوقات فراغتت رو چجوری میگذرونی؟ تفریحت چیه؟ اوقات فراغت رو بیشتر سعی میکنم که ورزش کنم، یعنی یه جورایی به خودم برسم، بعد بازی کنم. بیرون رفتنم خیلی دوست دارم. من خیلی موزیک بازم، بعد حالا تو تایم چی گوش میدی شما؟ من بیشتر راک گوش میدم. با احترام به تمام راک بازا و متال هدا، ولی خب سلیقه من نیست. نوازندگی هم میکنی شما؟ نه متاسفانه فرصت نشد. درست. علاقه داری؟ آره اگر که بشه حتما. خب بندهای راک مورد علاقه من فو فایترز خیلی دوست دارم، رد هات چیلی پپرز، متالم اوپث رو خیلی دوست دارم. خب وقت اینه که یه نفر رو حذف کنم و بعدش فرد منتخب رو میبینیم بالاخره. طبق چیزایی که شنیدم و خب سلیقه و تایپ خودم حس میکنم که با نفر اول میتونم رابطه خیلی جذابتری رو داشته باشم تا با نفر محسن برگرد. پس نفر دومو با عرض شرمندگی حذف میکنم. چه شکلی سلام خیلی خوشحالم از دیدنتون. منم همینطور. و اینکه متاسفانه آره دیگه متاسفانه برای خودت متاسفانه برای خودم اعتماد به نفسو تا مرحله حالا یکی مونده به آخر که اومدم حس می‌کردم حالا طبق معیارهایی که دارن میگن دیگه مثلا منو انتخاب میکنم و واقعیت سورپرایز شدم. من به 7 سانت اختلاف قدی باختم. ای بابا چی بگم، امیدوارم موفق باشید همیشه آره هر جا که هستید. خدا نگهدار. چش رنگی هم هست. ببین من حالا چیزایی که تنانه از خودش راجع به نمیدونم تتو آرتیست و این معیاراش میگفت، من اصلا انتظار یه چیز دیگه داشتم، بیشتر شبیه معلم پرورشی‌ها بود. حنانه بد جور بوشرینگه، راهی به جز من نداره. خب آقا امیرحسین آقا شما بگو که من چه شکلیم حالا که نفر منتخبی. چرا آقا امیرحسین آقا؟ این آقای دومی برای چیه؟ دلم میخواد. اوکی. استایل شما به نظر من قدت رو 1.60 1.60 1.65. این از کجا تشخیص میدین؟ خیلی برام جالبه. صدات ریزه کوچولوه. صدای بزرگی نیست، مشخصه کوچیکی. حالا تا اونجایی که من میدونم صدا تا یه سنی عوض میشه، بعد از یه سنی خب دیگه اصلا تغییر نمیکنه. من 70 سالم بشه صدام همینه. یعنی چی صدا کوچیکه؟ صدا کوچیکه. آره صدا کوچیکه. اوکی میپذیرم. خب حس میکنم که اسکینی باشی. خب فکر نمی کنم توپل مپل باشی، چون معمولا توپلا مهربونن. نه صداهاشون یه جورایی یعنی تو خواننده هام دیدم دیگه خرش از رو پل گذشته همجوری میگه دیگه. سلام علیکم. سلامت باشین. به به به. خوبه. راحت 40 سانت اختلاف قد داریم. خیلی خوش استایل، قد بلند، ماشاءالله. زنده باشید. خدا شما رو برای خانواده‌تون نگه داره. همچنین. ببین من اگه زانومو قطع کنم، رونمو ازش در بیارم، وصلش کنم به لگنم، باز بلندترم. شانس آوردی دیگه یه جورایی. اگر قرار باشه رابطه بین من و این آقا شکل بگیره تمامش فایته. دیت اول گفته بودم دیگه، دوست دارم یه جایی باشه که حالا راحت باشه و نه خیلی خلوت نه خیلی شلوغ. مثلا کجا؟ مثلا جای دیدنی باشه دیگه، مثلا مگامال یه جایش هست
خیلی گل و گیاه هست. نیستمش. نیستی؟ به نظرم بامی جایی خیلی میتونه بهتر باشه. آره متأسفانه تفاهم نداریم. خدافظ. خیلی خوشحالم از آشناییتون و از انتخابم راضیم. منم همینطور. لطف میکنی. شما هم به نظر من بسیار دختر خوبی هست. به نظر من شما خوش استایلی، خوش‌پوشی. حالا فکر نمی‌کنم تو ایران زیاد اوکی باشه اینجوری دقیقاً بیای بیرون، ولی به نظر من خوش‌پوشی و حالا سلیقه خوبی داری. لطفاً. زنده باشید. دوستان خیلی تجربه جالبی بود. مرسی از دعوتتون. به شما پیشنهاد میکنم واقعا درجه 1. ما اصلا سازمون نمیشه. مراقب خودتون باشید فعلا.